اجرای بعدی خانم اسرا جلیلیان 9 ساله از کرمانشاه. کنم رو بری تو هی فیس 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 ها ها خوشمزه ها بالاخره امروز یکیتونو میخرم. سلام گل بدم گلام تازه تازه است مال امروزه نرگسه خیلی خوبی دارم نرگسه خوشبو. آقا سلام آقای گل میخرید آقا تو رو خودی گل بخر دیگه آقا نخری از دست رفته ها. خانم سلام خانم گل میخرید خب تو رو خودی گل بخر دیگه بازالیم حرف هم دیگه میفهمیم خانم یکی بخری خب چی میشه مگه حالا آره باشه به فکر روشه ملتیم. ای بابا باز که دوباره خندیدین الان حسابتون رو میرسم دین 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 این چرک قرمزه چنده؟ 150 این چرک قهوه بشی میگم؟ شکلاتی میدونم خب چنده؟ 100 تومن اوه اصلا کیک ارزون چیه ری من بخرم؟ این خیلی رو مخیه خب چنده؟ 75000 یا؟ تومن؟ آره آقا دیگه فرق ریال تومن رو میدونم دیگه کلاس سوم ما خوشو خوش عمو عمو این گل بدم چیکو ببرم نه حداقل جون مادر تو تا شب نفسش من بر میگردم و فعلا خدایا برسون گلگلیه نرگسیه گل بودو بیه گل بخر ماشالله نرگسی بودو گلگلی نرگسی گل دارم وای گل دارم یه سبد پر گل دارم دارم ولو یه نرگس دارم عمو جون مامان داری؟ خدا رو شکر خدا ست حفظش کنه یه بیا این گلا رو بر واسمانه بزن و چود و نوازه تا وسط دعا کنه آخه بعد بخیر میشی
دستش بد نکنی ها، اون تو پر از باتگریه. فهمید این شماره کارت آقامه، بریز به حسابم خبرت دارم. شیش من عزیز من، شما که خودت گلی گل نمیخوای آبجی، اما شما این گل رو از من بخری کارم من را میفته. یک و دو سو شروع پنش شیش پنشتا شیش پنشتا سی و پنشتا هفت پنشتا شما پنجار زم کنم بدیم بفهمید. این هم شمار کارت آمه، برزید به حساب. ای بای خاک به گورم، اما شما گل ندادم. فهمید از شما درد نکن. ای بابا من شما گل ندادم. حابیشو بدم، قرمزو بدم، سفیدو بدم، کدومو بدم؟ قرمزو بدم، بفهمید بابا هر کسی باشه. نه شما رو کرد بفهمید ایست بسا. گل گلیم نرگسیم گلی نرگسی، بعد داشت گلم داشت خوشی با پول دارم. یه گل نرگسی بهت بدم ببری باستنت بذاری تو سفره شامشونم خورمه سبزی. وای خدا خودم ظرف کردم. دلت کرد؟ نفروش عیبی نداره، یه گله بهت بدم مخصوص برگشت موندن زنه. به جون عزیزی آقام تا چشش به این گله بخورا تا خونتون دویده. امو مجردی؟ امو چی کار میکنی؟ پدر بزرگ من دست از شما کوچیک‌تره. گوشیه همین گلا رو هر روز نگاه کن. به قول داشتی اون مهران تا 1400 سال نگاهش کنی و عاشقت کرده. بفرمایی بفرمایی خدا خیرت بود. گلی هم نگسی اما این کیک از من ببرم فرش علی شد. خودم بردارم نیسته با اوو میگم من این کیک واسه روز پدری واسه آقام میخرم. میگم زایل صورتیه فنون بفرمید. میگم کارتم بفرمید. نه نه آقا من کار میکنم، من درآمد دارم. نه آقا بفرمایید هدیه بشون راست وقت مادرم شوگر خیلی چکی خیلی ممرمی برای دعا میکنم. میگن داری بچه ها زرگیرش بالاست. دعا میکنم همه که گفت فروش بره، حتی دونی شیرین هم تا یخشده نمونه. ببین آقا یه دونی یادم نمیره. راستی همو من نون حلال میبرم خونه. این گل از من خدمت شما بفهمید. کشنش نداری یا بذار تو گلون بذار تو مغازه. ببین خوشگله خوشمزه. دیدی از آخر خریدمت، حالا میریم خونه با هم میخندیم. گلیم نرگسی گلیم نرگسیم گلیم. خوبی؟ آفری چیکار میکنی آقا؟ اصلا کی به تو
گوشیمون کن. همه اون یشیا میدم دیمو میدی. یکی اینو تو زد آمان نفله کرد ناغلش میشه خونه زدان آرزگاره. اون تو خونه خونه نشین مام تو خیامون رو کشه آباره. نگاه کن حیوانی گلام همه زار و زندگی و سرمیم رو در هم پیچی داشت. خیلی مبارک باشه. خیلی مبارک باشه. چی الان احساست؟ زنگ طلایی گرفتی عصر، باورت میشه؟ بله. بعد اونم آریا عظیم. بله. وایسا تو قبل از اینکه بیای روی صحنه فکر می‌کردی از آریا عظیم نژاد زنگ طلایی می‌گیری؟ نمی‌دونم. باز استرس کشته بودی همه ما رو. خیلی ممنونم. اصلا نمی‌دونم چی بگم. خیلی ازتون ممنونم. عزیزم. خواهش میکنم. ماشاءالله. استعداد یعنی همین دیگه. بله. مدومال چیم همینه میخواییم دیگه. اینقدر اعتماد به نفس خوب رو صحنه، بدون توقف، اجرای نرم، درست، همه چی منظم سر جاش، حسای درست، اندازه. خیلی جذاب بود کار عزیزم. موفق باشی ایشالله. موقع اجرا داشتم فکر میکردم درد و بلات بر سر نابازیگرانی که الان کار حرفه‌ای میکنن در عرصه بازیگری. ماشاءالله. حالا درد و بلاتم نه، قرض و قله های بابات. حالا درد و بلا نگیم، اونا نگیم. بالاخره به نظرم همه چی تمومه. صدای خوب داره، بیانش خوبه، بازیش واقعا. ما تو این چند دقیقه که اجرا کرد احوالات مختلف ازش دیدیم، تواناییاشو دیدیم، و چی از این بهتر تو این سن و سال بتونه یه فرصتی پیدا کنه که پشیمون نمیشی اصلا. به به، منو یاد بچگی خودم میندازی. عجب. عجب. چرا؟ عجب. آریا گو همه چی تموم. صدای خوب. همه چیزای خوب دیگه هستن. چی میگه؟ یعنی چی؟ آره. اون تیشم که گفت درد و بلات به جونه، گفتم الان منو میگه. منتظر بودم ولی خب خدا رو شکر این یه مورد. چی بود سید نظرت؟ خیلی فوق‌العاده. یعنی همون داستانی که متن درست، یعنی اون اگر متن زیر ساخت درستی نبود این اتفاق نمی افتاد
و من واقعا باور کردم که تو تمرین کرده بودی، حتی انگار اجرا کرده بودی. متمان همسر شما بود دیگه ها؟ خانواده رادمنش ها؟ به افتخار خانواده هنرمند رادمنش رو دست بزنیم. خانم نونا عالی بفرمید. حالا من یه حس خیال راحتی دارم، برام خیلی جذاب بود که کسی، یعنی واقعا این نسل تمام نشده، نسل بازیگرانی که کار میکنن، تمرین میکنن، زحمت میکشن و به فکر خود بازی هستن و نه الزاماً اتفاقات حواشیش. چقدر ریس پرداز بود کار شما. اتفاقا یه چیزی شما گفتید از اون تنش و اینها پشت صحنه، تنش اصلا مال بازیگره، ولی چه زیبا شما بر این تنشت فائق اومدی، غلبه کردی و تونستی خیلی روان هر آنچه که به نظرم میاد بهش فکر کرده بودی ریز به ریز اجرا کردی، چون جای هیچ چیز دیگری این وسط خالی نبود. احتمالا خودت هم خیلی رضایت داری و یک اتفاق خیلی موفقیت آمیز بوده، ولی به طور حتم و یقین شما قدم های خیلی اساسی تری خواهی برداشت و میتونی برداری و هرگز قانع نشو به آنچه که در اکنون هستی. عالی بودی عزیزم، عالی. دوست داری چی کار کنی در آینده؟ هست تو الان تقریبا 9 سالته. بازیگرشم. دوست داری بازیگرشی؟ بله. و دوست داری تحصیلاتش هم داشته باشی یا نه؟ البته پزشکی هم دوست دارم. من دوستم هر دوتاشو انجام بدم، یعنی برم صبح جراحی کنی شبا بازی. اگه قرار باشه بین این دوتا انتخاب کنی چی؟ بازیگری. بازیگری. مام بابات هم موافق هم؟ بله. مام باباش موافق این؟ آره. بله. بله من چیزی نه. آره بابا از من حرف بزنم الان. برادرم. اجازه بدی. برادرت گفت به برادرت چه رفتی دارد؟ مامان بابات سوال کنی. مامان باباش جان من اول بفهمم مامان بابا اونجا هستن، خواهر برادر؟ مادر، پدر، مادر بزرگ و برادر. نه بابا. بله بله. خانومی که اونجا تشریف داره مامان بزرگن؟ ایشون مامان بزرگن. ماشاءالله. پدر، مادر. ماشاءالله. برادر. نهایت به شما عمه میخوره، مامان بزرگ دیگه اصلا. ماشاءالله. اسرا آقای علی خانی پدر بزرگم 10 سال ازت کوچیک‌تره. آره حق داشت دیگه. آره باباش و مامانش به من بگید که این معلومه رگ و ریشه پزشکی دوست داشتنش به شما ارتباط پیدا میکنه. اگر قرار باشه بین این دوتا حرفه ای انتخاب کنه چی میشه؟ خودش گفت من بازیگری رو انتخاب میکنم. کنم. شما رضایت میدین؟ مشکلی نداره. من که پدرش هم بازاری هم خانمم هم که خانه داره. خودش هم انشاءالله که هرچی خودش دوست داره. علاقه هاش داره آقای علی خان. نه یعنی شما محدودیتی نداری، سختی نداری توی زمینه؟ ما فقط حمایت میکنیم. خانم رادمنش گفتن خانم همه اون صفحاتی که دست شماست همه ادعیه است. خانم این حداقل مثلا از 70 80 روز کار اون تموم شه اون دعاه. خیلی چیز عجیبی قطوره. مثلا 4 تا مفاتی با همه. خیلی تبریک میگم بهتون، به مام بزرگش، از زحمت شما، به برادرش که میدونم الان داره تو آتیش میگیره و حالش بده چون خواهرش خیلی دیده شد و خیلی زنگ طلایی گرفت. آره باشه میشناسم، من جنس برادرها رو خوب میشناسم. من خودم برادرم از اینجور چیزا رو خیلی خوب میفهمم. خوشحال میشه یا نه برادرت؟ راستشو بگو. عزیزت نکره برادرت؟ نه. زور نمیگه بهت؟ اینو بیار اونو بیار. منو نگاه کن. تو چش من نگاه کن. اینجا مجبور بودم جوابتو ندم چون بازیت به هم نخور. الان میتونم حرف بزنم. دخترم جواب نده. بگو اینا چیزای داخل خونه است. من تو حاشیه وارد. من ازش جلوی همه حرف نمیزنم. ماشاءالله. عالی. نه. باش. حالا باید انتخاب کنی که حرف منو گوش کنی یا خانم رونا عالی رو. حرف کیو گوش می‌کنی؟ دوتات. کیو؟ هر دوتتون. چه جوری یعنی؟ هم میگی هم نمیگی؟ با احتیاط بگو. نه من جواب بده با احتیاط. بعضی موقع من بسیار اجازه بدی. نه به نظرم توصیه ایشون بسیار درست بود. منم مجبورم دیگه سکوت کنم و ادامه ندم. چون هم بزرگتر هستن هم مامان هستن هم تذکر کردن بسیار درسته، چون تو هم تو رو دروازه گیر کردی دیگه میتونی جواب ندی. از تنبیه های پدرت برام بگو. این که مشکل نداره.
برو دیگه، اصلا با تو کاری نداریم تا نیمه نهایی فصل دوم عصر جدید. یعنی تو مستقیم رفتی نیمه نهایی. Thank you.